دوره 11 این برنامه ها در خدمت شما هستم. این مجموعه برنامه به بررسی روحانیت شیعه در ایران اختصاص داره. در این مجموعه برنامه ها من به عملکرد، دستاوردها، نهادها، سازمانها و مجموعه مباحثی که در حول و حوش روحانیت شیعه قابل طرح هست میپردازم، از جمله نگاهی که روحانیت شیعه به مسئله زنان داره. در برنامه ششم بهش پرداختم، بحث زن هراسی و زن ستیزی. به نگرش اخلاقی روحانیت پرداختم در برنامه دوم. به باورها و نگرش‌های روحانیت پرداختم در برنامه اول و به مباحثی از این قبیل در برنامه‌های دیگر هم ادامه خواهم داد. بحث اصلی من، در واقع برنهاده اصلی این مجموعه برنامه، این هست که نشون بدم که روحانیت شیعه در ایران نهادی است که نه تنها هیچ گونه خدمات و جنبه مثبتی برای جامعه ایران نداشته و نداره، بلکه نهادی است که در جامعه ایران سم اندیشه‌های تبعیض‌آلود، نژادپرستانه، تبعیض‌آمیز و دیدگاه‌های مملو از تنفر و خشونت رو در جامعه ایران ترویج می‌کنه. در این بحث هم حراسی ندارم از اینکه گفته بشه که خب نهاد روحانیت در ایران 500 هزار نفر عضو داره، حدود 200 هزار طلبه هست و حدود 300 هزار روحانی هست در ایران فعال هستند، و حراسی ندارم از اینکه این پدیده پدیده بسیار بزرگی است و امروز در ایران سالانه 10 هزار میلیارد تومان هم هزینه این نهاد هست، نهاد پرقدرتی هست، از مجموع نهادهایی هست که بسیار پرقدرت بوده در ایران و همچنان هم هست. از اینهاش ترسی نیست، چون دین در همه جوامع کارکرد اصلیش اگر بخواهد به کارکرد اصلی خودش محدود بماند، در واقع فراهم کردن زمینه‌های معنویت، التیام بخشی در شرایطی که افراد دچار رنج و مهنت میشن، مثل بلایای طبیعی یا از دست دادن عزیزان و فعالیت هایی از این قبیل هست که متاسفانه روحانیت شیعه در ایران چنین کارکردهایی رو نداشته و امروز هم نداره. روحانیون عمدتاً در پی منافع خودشون بودن، در پی تقویت نهاد روحانیت بودن در ایران و مخالفان خودشون رو چه در دوره از دوره صفویه به این طرف سرکوب کردن، از بین بردن، کشتند و امروز هم دارن به همین فعالیت‌ها ادامه میدن و تلاششون بر این بوده است که قدرت بیشتری رو داشته باشن برای اینکه منابع کشور رو به طور ابدی در اختیار خودشون قرار بدن. ادعاهایی هم که توسط اعضای این نهاد میشه برای اینکه اینها از در مقام پیامبر نشستن یا نائب عمه هستن، اینها همه داستان‌هایی است که برای تحکیم موقعیت نهاد روحانیت مطرح میشه. اما در واقع اگر اینجا سوال این باشه که با چنین نهادی چه میتوان کرد، ابتدایی ترین گام تفکیک این نهاد از دولت هست که بخش عمده‌ای از منابع رو از این نهاد خواهد گرفت و این نهاد فربه و بسیار بزرگ رو به تدریج کوچیک میکنه. بعد از اون آموزش های این نهاد باید به شدت محدود بشه، یعنی من معتقد هستم که کودکان ایرانی نباید در معرض آموزه های روحانیت شیعه قرار بگیرند. تا سن 18 سال بچه ها باید به مدرسه های عمومی برند و فضای مدارس عمومی هم باید از آموزه های روحانیت شیعه پاک بشه، چون اینها غیر از تنفر و خشونت و زشتی آموزه دیگری رو به جامعه ایران عرضه نمی کنن. مبانیش مبانی فاسد و مسمومی هست. در برای کسانی که فراتر از این می خواهند با فقه شیعه آشنا بشند هم وجود کرسی های دانشگاهی کافی است. من معتقد نیستم با خشونت باید لباس رو از تن روحانیون در آورد یا با خشونت باید نهادهای اینها رو از بین برد.
هنگامی که شیر نفت از اینها گرفته بشه، چون امروز اینها دیگه با خمس و زکات اموراتشون نمیگذره، با روزخانی اموراتشون نمیگذره، اگر شیر نفت بر نهاد روحانیت بسته بشه، بخش عمده ماجرا حل هست و بسیاری از اونها از این لباس بیرون خواهند آمد و به خدمات دیگری به جامعه مشغول خواهند شد. غیر از این هم عرض کردم آموزه های اینها به شدت باید در جامعه محدود بشه و در به عنوان نهادی که حالا اگر مردم در حیطه هایی معتقد هستند که باید به اینها کمک هایی بکنن، اون خواست خودشون هست، اما اگر درآمدی دارن، نهادی دارن که درآمدزاست، حتما باید مشمول مالیات قرار بگیره. اینها نباید به عنوان نهادهای غیر انتفاعی و نهادهای خیریه، چون هیچ خیری به جامعه نمیرسانند، به عنوان نهادهای خیریه از مالیات معاف باشند. شرایط باید برای بسط و توسعه اونها با استفاده از منابع عمومی، چه شیر نفت و چه مالیات و چه دیگر منابع عمومی، باید بر روی این نهادها بسته بشه. اگر چه این اتفاقی بیفته، این نهادها به شدت، به سرعت و به شدت تضعیف خواهند شد و در یک روند رو به مرگ قرار میگیرند. اتفاقی که در کشورهای غربی بر سر کلیسا اومده، کلیساها خب هستند، نهادهایی هم به اینها کمک میکنن، اینها هم جزء، البته کلیسا در نهادهای غربی، در جوامع غربی واقعا اون کارکرد معنویت افزایی و التیام بخشی رو دارند. غیر از اون خدمات عمومی هم به جامعه عرضه می کنند، بیمارستان دارن، مدرسه دارن، دانشگاه دارن، که این کارها رو روحانیت شیعه در طول عمر، حالا ادعا میشه 1000 ساله ولی عمدتا 500 ساله از دوره صفوی، این کارکردها رو روحانیت شیعه نداشته. این حتی نهاد کلیسا در جوامع غربی رو به اضمحلال بوده، مخاطبین خودش رو داره به تدریج از دست میده، کسانی که به کلیسا میرن روزهای یک شنبه دارن کاهش پیدا میکنن. در جوامع غربی امریکا جزء مذهبی ترین جوامع هست، اما در یک دهه گذشته همه آمارها نشون میده که جامعه کمتر مذهبی شده، نسل جدید کمتر مذهبی هستند. اما خب به عنوان، چون یک جامعه آزاد هست و جامعه مذهب هم در این جامعه آزاد هست، نهادها فعالیت خودشون رو میکنن، اما نمیتوانند از منابع عمومی استفاده کنند. بحثی که امروز دارم برای نشون دادن مضرات و خطرات روحانیت شیعه برای جامعه ایران، در واقع تجربه سپاه پاسداران هست. روحانیت شیعه نهادی نبوده است در ایران که بخواهد صرفاً با تبلیغ آموزه ها و دیدگاه های خودش ادامه حیات بده. اینا همیشه دنبال قدرت بودن، همیشه دنبال کسب نه تنها قدرت اجتماعی بلکه قدرت نظامی بودن و بلا فاصله بعد از انقلاب سپاه در واقع فرزندان پاسداران، فرزندان و محافظان، معذرت میخوام، روحانیون شیعه بودن و اینها با استفاده از فرصت انقلاب به سرعت تلاش کردند که از شکل یک نهاد ایدئولوژیک داخل کشور به در واقع نهادهای نظامی صنعتی ایدئولوژیک گذر بکنند. روحانیت نهادی رو میخواست که کاملا از منافعش حفاظت بکنه با تمسک به قوای قهریه و سبک زندگی خودش رو هم تحمیل کنه با اتکای به این نهادها. از همین جهت هم سپاه تشکیل شد. سپاه به نظر من یک مجموعه مجتمع نظامی صنعتی ایدئولوژیک هست، در همون چارچوب در واقع سپاه شکل گرفته. اگر شما به طرحی که آقای خامنه‌ای و وفاداران به آقای خامنه‌ای، قبل او هم آقای خمینی، از ابتدای حکومت به اجرا در آوردن نگاه بکنید، ایجاد این مجتمع‌های نظامی ایدئولوژیک صنعتی بوده از سه طریق. یک طریقش تأسیس و تقویت دانشگاه‌های نظامی و انتظامی مثل دانشگاه امام حسین که تکنوکرات‌های رژیم رو تحت آموزش روحانیت باورمند به نظریه‌های فاشیستی میلیتاریستی قرار میده. معلمانش، دروسش عمدتاً از مدرسه آقای مصباح میاد که اینها کاملاً دیدگاه‌های فاشیستی و میلیتاریستی نظامی گرایانه دارند. وجه دومش تأسیس مراکز آموزشی و پژوهشی در قم و تهران بوده
که اینها باز زیر نظر روحانیونی با قرائت نظامی گرایانه از دین فعالیت میکنن، مثل دانشگاه باقرالعلوم، جهت تربیت نیروهای آموزش دهنده این ایدئولوژی و تزریق اونها به مراکز نظامی و امنیتی، و سوم هم سپردن دستگاه های تبلیغاتی و امنیتی و رسانه نظام مثل شبکه های رادیو تلویزیونی، مطبوعات حکومتی، وبسایت های خبری، خبرگزاری ها، سازمان های تبلیغاتی مثل سازمان تبلیغات اسلامی، همه اینها امروز در خدمت و در واقع تحت کنترل نیروهای نظامی و روحانی هستند. کسانی که هم آموزش های طلبگی دارن، هم تحت آموزش روحانیون قرار گرفتن و هم نیروهای نظامی هستند. به همین دلیل هم یک همکاری جدی از ابتدای تشکیل سپاه میان سپاه و حوزه برقرار بوده. سپاه دفتری رو در قم داشت و این دفتر در واقع مسئول تنظیم آموزش هایی بوده که به سپاهیان داده می شده. این برنامه رو حکومت از ابتدای سپاه به اجرا در آورده و اگر این برنامه، یعنی برنامه اتحاد دانشگاه و حوزه، موفق نبود و به سرعت کنار رفت، اما در حیطه همکاری حوزه و سپاه کاملا موفق بوده، چون سپاه دستگاه نظامی هست و سربازان، حالا چه پاسداران، از ابتدا اینها بنا به وظیفه در معرض آموزش‌های ایدئولوژیک قرار می‌گیرند و آموزش‌های ایدئولوژیک اینها رو هم روحانیون عرضه می‌کنند که کاملا دیدگاه‌های نظامی گرایانه دارند. به همین دلیل هم شما در طول 30 چند سال گذشته دیدید که اعضای سپاه همه وفادار هستند به جمهوری اسلامی، همه وفادار هستند به ولایت فقیه و تک و توک هم اگر وفادار نباشن، اینها به سرعت از سپاه اخراج میشن و تصفیه میشن، حتی اگر در سطح فرماندهان نظامی باشن، حتی اگر اختلاف میان کسی مثل آقای خمینی و آقای منتظری باشه، به سرعت فرماندهانی رو که به آقای منتظری باور داشتن با همون دیدگاه های فقه‌گرایانه و ولایت فقیه، اونا رو به سرعت اخراج میکنن تا سپاه کاملا در لحاظ فرماندهی و سلسله مراتب در اختیار ولی فقیه باشه. خب این در واقع نتیجهش این شده است که حکومت جمهوری اسلامی فقط یک حکومت ربانی سالار، یعنی حکومت روحانیون نیست. حکومت جمهوری اسلامی یک حکومت نظامی روحانی هست. هم سپاهیانش در واقع طلبه های حوزه علمی قم هستند، آموزش های لازم رو پیدا می کنند، هم روحانیونش آموزش های نظامی کافی رو پیدا می کنند. در واقع مرز میان نظامیگری و روحانیگری در ایران در دوره جمهوری اسلامی برداشته شده. خود آقای خامنه ای یک فرد نظامی هست، از ابتدا هم ایشون بعد از انقلاب در نهادهای نظامی فعالیت میکرده، در کنارش روحانی هم، لباس روحانیت هم داره. در سپاه، در حوزه هم شما چنین عناصری رو بسیار میبینید. خیلی دشوار هست که شما بتونید مرز اینها رو از هم جدا کنید. این در واقع روحانیون وفادار به جمهوری اسلامی دوره های نظامی و امنیتی رو طی کردن و نظامیان هم مرتبا در محضر اساتیدی مثل آقای مصباح و شاگردان فکریش آموزش ایدئولوژیک میبینن. این دست از روحانیون عمدتا توسط دستگاه رهبری انتخاب میشن، اونایی که قرار هست آموزش ایدئولوژیک به سپاه بدن و همه از حیث ایدئولوژیک به مکتب اسلام با قرائت فاشیستی میلیتاریستی کاملا تعلق دارن. آقای خامنه ای هم کاملا در همین مکتب فکر میکنه و عمل میکنه. اگر دقت کرده باشید، نهادهای نظامی و امنیتی و انتظامی آقای خامنه ای، حالا غیر از اون آموزش های ایدئولوژیک و غیر از فرماندهی این نیروها که عمدتا دست وفاداران هست، اینها آقای خامنه ای، آقای خمینی در اینها نماینده داشتن و نمایندگی های رهبری در این نهادها کاملا همه امور رو تحت کنترل خودش داره. بسیاری از روحانیون رو که شما میبینید، مثل آقای محسنی اژه‌ای، آقای حسینیان یا آقای طائب، اینها در واقع نظامی هستند و تنها لباس روحانی رو بر تن دارند.
ولی فقیه در ایران معذرت میخوام، ولی فقیه در ایران برخلاف تصوری رو که حکومت القا میکنه، در واقع یک دیکتاتور نظامی هست، چون فرمانده کل قوا هست و بیش از همه، بیش از اقشار مختلف، آقای خامنه‌ای با فرماندهان نظامی مشهور هست. اگر حالا در ایران متاسفانه شفافیت وجود نداره، ما از برنامه و کارهای آقای خامنه‌ای اطلاع نداریم که در هفته چه کسانی رو ملاقات میکنه، برنامه‌های کاریش چجوری هست، اما درصد بسیار پایینی از وقت آقای خامنه‌ای به دانشگاهیان و اهل علم اختصاص داره و درصد بسیار بالاش ملاقات هست با نظامی‌ها و امنیتی‌ها و نیروهای لباس شخصی. افراد بسیجی مثل آقای الله کرم، مثل آقای دهنمکی، اینا به راحتی به بیت آقای خامنه‌ای راه دارن، در پشت سر ایشون هستن، مرتب دیدار می‌کنن، گزارش دیدارهاشون رو می‌نویسن. عمدتاً آقای خامنه‌ای با همین نیروهای نظامی، شبه نظامی، امنیتی، انتظامی مشهور هست و جمهوری اسلامی در واقع یک دیکتاتوری نظامی است که روش یک بسته‌بندی کاغذ کادوی مذهب کشیده شده. در دهه اول و دوم حکومت آقای خامنه‌ای، برنامه حکومت شکل‌گیری مجتمع‌های نظامی روحانی بود. در قم و در تهران این مجتمع‌ها به تدریج شکل گرفت و بسط و توسعه پیدا کرد. اما در دهه سوم عمدتاً، البته خب فعالیتاش از دهه دوم شروع شد، اما از دهه سوم این مجتمع‌ها کاملاً وجه صنعتی هم به خودش گرفته، چون سپاه امروز برنامه‌های موشکی، برنامه اتمی، برنامه سلاح‌های بیولوژیک که حالا اینا تحت فعالیت‌های مؤسسات تحقیقات زیست شناسی و اینها انجام میدن، تمام این برنامه‌های تحقیقاتی نظامی تحت اختیار سپاه پاسداران هست. لشکر سایبری که درست کردن چند صد یا چند هزار نفر رو که کارشون کامپیوتر هست، کارشون فیلترینگ هست، کارشون هک سایت های اینترنتی هست، آزار و اذیت مردم هست، اینا یا مثلا پارازیت، همه اینا در اختیار سپاه هست. عمده این فعالیت های تکنولوژیک برای تقویت بنیه در واقع تجاوز نظامی چه در منطقه و ایجاد دردسر برای مردم رو امروز سپاه انجام میده و اینها در اختیار سپاه، در واقع به شکل نهادی در اختیار سپاه پاسداران هست. خیلی جالب هست در همین بحثی که در مورد برنامه اتمی هست، این مقاومتی رو که حکومت داره برای اینکه مراکز نظامی تحت بازرسی آژانس انرژی اتمی قرار نگیره، دقیقا مشخص هست که این فعالیت‌ها تحت نظارت و مدیریت سپاه داره انجام میشه. مثلا سایت فوردو از ابتدا در اختیار سپاه بوده، یا سایت‌های دیگر اتمی ایران در اختیار سپاه بوده. مرزی میان فعالیت‌های اتمی و فعالیت‌های نظامی در ایران وجود نداشته. به همین دلیل هم کسانی که دلبستگی به جاه طلبی های نظام ندارن، از ابتدا میتونستن که فعالیت هسته‌ای جمهوری اسلامی فعالیت نظامی است و اینها به دنبال ساخت بمب اتمی هستن. هیچ انسانی با عقل سالم نمیتونه باور کنه که جمهوری اسلامی تا کنون 100 میلیارد دلار فقط ضرر ناشی از تحریم ها رو تحمل کرده، شاید اندازه اون یا بیشتر از اون هم هزینه کرده برای برنامه اتمی. اینها فقط برای توسعه علم و دانش بوده. کسی نمیتونه انقدر ساده لوح باشه که این سخنان رو باور کنه. امروز در واقع پادگان‌های نظامی که در اختیار سپاه هست، اینها پادگان‌های نظامی صنعتی و ایدئولوژیک هست و موفقیت آقای خامنه‌ای هم در تشکیل این نظام سرکوب در همین وجه بوده که سپاه رو در واقع به یه مجموعه به هم پیوسته با حکومت ولایت فقیه و برنامه‌های نظامی صنعتی جمهوری اسلامی قرار داده. حالا نتیجه این داستان، نتیجه این در هم‌آمیزی برای حکومت این شده است که سپاه قدرت قابل توجهی پیدا کرده و در واقع
من معتقد هستم در روابط قدرت ما چیزی به اسم آلت دست و عروسک و اینها نداریم. سپاه آلت دست یا عروسک روحانیت نیست. فرماندهان سپاه چنین شأنی رو ندارن. اونها بخشی از قدرت رو امروز دارن و هر چقدر حکومت نیاز بیشتری به سرکوب داشته باشه روحانیت، طبعا قدرت سپاه افزایش پیدا میکنه. بعد از سرکوب جنبش سبز قدرت سپاه چندین برابر در ایران افزایش پیدا کرده، چه قدرت نظامیش و چه قدرت اقتصادیش. امروز پروژه های بزرگ جمهوری اسلامی، پروژه های بزرگ عمرانی بالاتر از 100 میلیون دلار همه به قرارگاه های سپاه تعلق پیدا میکنه. سپاه هست که در واقع قدرت اقتصادی عمده کشور هست. در ایران سه امپراتوری اقتصادی هست. یکیش امپراتوری تحت نظر آقای خامنه ای هست، بنیادها، آستانهای قدس، شرکت هایی که تحت نظر ایشون فعالیت میکنن. امپراتوری اقتصادی دولت هست که عمدتاً شرکت های دولتی هستن، بخش عمده بودجه رو به خودشون اختصاص میدن. و امپراتوری سپاه. سپاه به دلیل خدمتی که به روحانیت کرده و حکومت روحانیت رو با سرکوب بر سر پا نگه داشته، طبعا سهم خودش رو از قدرت هم گرفته. در آینده هم اگر حکومت به سرکوب بیشتری احتیاج پیدا کنه، سپاه قدرت بیشتری خواهد گرفت، تا اون حد که حتی سپاهیان میتوانند به اونجا برسن که نیازی نبینن که خودشون رو با روحانیت هماهنگ کنند. آقای احمدی نژاد تقریبا چنین حالتی رو داشت. سپاهی بود که کم کم رسیده بود به اینکه مردم رو میتونه با تمسک به امام زمان توجیه مذهبی حکومت رو فراهم بیاره و نیازی به روحانیت نداره. در دو سال آخر به همین دلیل هم آقای مصباح هم آقای خامنه ای جریان آقای احمدی نژاد رو جریان انحرافی میدونستن، چون معتقد بودن که اینها سپاهیانی هستن که دارن کم کم علم قدرت مستقل رو بر میدارن، نمیخوان با روحانیت مشارکت کنن، سهمی رو برای خودشون بردارن و سهمی رو هم برای روحانیت در نظر بگیرن، با هم از این منابع استفاده کنند. من بحثم رو در اینجا متوقف میکنم در بخش اول برنامه. در بخش دوم بیشتر در مورد رابطه سپاه و روحانیت شیعه در ایران سخن خواهم. دوره 11 برنامه های در غیر این صورت، این مجموعه برنامه به بحث در مورد روحانیت شیعه اختصاص داره. در این برنامه بحثم در مورد رابطه روحانیت هست و سپاه پاسداران. در بخش اول توضیح دادم که روحانیت شیعه هیچ وقت به خودش به عنوان یک نهاد روحانی یا نهاد مذهبی صرف نگاه نکرده، همیشه در پی کسب قدرت بوده. از دوره صفوی که اینها در کنار پادشاهان صفوی قرار گرفتن و با کشتار و سرکوب ایرانی رو که کشوری با اکثریت سنی بود به کشوری با اکثریت شیعه تبدیل کردن، با کشتارهای جمعی و مجبور کردن سنیان به تغییر مذهب، ایران رو به کشور شیعه با اکثریت شیعه تبدیل کردن. از اون دوره به بعد هم همواره اینها خواهان سهم بیشتری از قدرت سیاسی بودند، چون نگاهشون به مذهب، نگاهشون به دین در واقع به عنوان یک نظام قدرت هست، به عنوان یک نظام سیاسی هست. حالا در یه دوره های قدرت کمتری داشتن، کمتر ادعا می کردن. در دوره بعد از انقلاب چون یک بار قدرت مطلقه رو مردم ایران با یک اعتماد کورکورانه به اونها سپردند، طبعا این قدرت خواهی خودش رو بروز بیشتری داده. شما اگر امروز یک نظرسنجی انجام بدید در میان حدود 500 هزار روحانی شیعه در ایران، اکثریت قریب به اتفاقشون اینها به ولایت فقیه باور دارند. منتقدان ولایت فقیه در درون روحانیت شیعه برخلاف ادعاهایی که برخی از اصلاح طلبای مذهبی میکنند، منتقدانشون در اقلیت هستند. تعداد بسیار اندکی هستند که معتقدند روحانیت باید از حکومت فاصله بگیره و به عنوان یک نهاد مدنی فعال باشه. اینا دیدگاه‌های اصلاح طلبانه مذهبی هست، هیچ وقت هم محقق در ایران نشده و به راحتی هم محقق نخواهد شد. قدرتی رو که روحانیت شیعه به دست آورده این رو یک شبه واگذار نمی‌کنه، چون قدرت بسیار شیرینی هست. اینها به شیر نفت دسترسی دارن، تمام منابع کشور در اختیار اینها هست و احکام و دستورات و نظراتشون داره در کشور اعمال میشه بدون هیچ گونه پاسخگویی، بدون هیچ گونه نظارت.
هیچ من فکر نمی کنم که در هیچ کجای دنیا قدرتمندی یک روزه تصمیم بگیره و این قدرت رو به دیگران، به مردم واگذار کنه. این خواست قدرت، خواست قدرت مطلقه همواره در روحانیت شیعه وجود داشته. در یه دوره های مطرح می شده، در یه دوره های مطرح نمی شده، به شکل خابیده خفته در اون روحانیت وجود داشته. خب آقای خمینی این رو بالفعل کرد و مخالفانش هم بسیار اندک امروز هستند. حالا شاید در زمان شاه تصور میکردن که نمیتوانند حکومتی رو اداره کنند، اما امروز دیدن که نه، میشه حکومت رو اداره کرد، منتها خب نتایجش البته بدبختی و فلاکت مردم ایران و عقب ماندگی کشور هست، اما ادعاشو که دارن و معتقدن که دارن کشور رو اداره میکنند. خب روحانیت با چنین ادعایی نیاز به یک سازمان نظامی داشته همیشه و بعد از انقلاب اینها به سرعت این سازمان نظامی رو تشکیل دادن. هسته های اولیه سپاه پاسداران، اصلا عنوان پاسدار از پاسداری برای روحانیون شکل گرفت. پاسدارهای روحانیون، پاسدارهای آقای خمینی، پاسدارهای آقای دستغیب در شیراز، پاسدارهای آقای فلان در تبریز، اینها بودند که هسته های اولیه سپاه پاسداران رو تشکیل، اینا محافظان روحانیت بودند، شأنی بیش از این ندارند. اینا در واقع اگر خودشون رو پاسدار انقلاب میدونستن، انقلاب که یک پدیده ای نیست که شما برید در خیابان پیداش کنید، انقلاب متجلی بود در برای اونها، متجلی بود در روحانیون، روحانیونی که مخالف شاه بودن یا به سرعت به مخالف تبدیل شدن. هسته های اولیش در واقع پاسدارهای روحانیون بودند، شأنی بیش از این نداشتند و امروز هم همینطور هست. امروز هم اینها پاسدارای روحانیت هستند و به دلیل اینکه خدماتشون رو خوب انجام دادن، امروز خوب از منافع قدرت اقتصادی، قدرت منزلت اجتماعی، دادن مدارک دانشگاهی، از همه این امکانات امروز اینها برخوردار هستند. دستگاه‌های تبلیغاتی، نظامی، رادیو، تلویزیون، سایت‌های اینترنتی، سفرهای خارج کشور، مراکز تفریحی کشور، بهترین رستوران‌ها در اختیار اینها هست، به دلیل اینکه اینها خیلی خوب به دستگاه روحانیت تا کنون خدمت کردند. سپاه پاسداران یک نیروی سیاسی عمده هست امروز در ساختار سیاسی ایران، حتی اگر در تبیین نوعش، چگونگیش، رفتار و سازوکارهای تأثیرش اختلاف نظر وجود داشته باشه. معذرت میخوام. رابطه سپاه و روحانیت، سپاه و حکومت در 30 سال گذشته سیر بسیار جالبی رو طی کرده. شما اگر نگاه بکنید به سپاه در سال 58، به سپاه در سال 1394، اون سپاه دیگه سپاه امروز نیست. امروز سپاه از اون در واقع چند تنی که در حول و حوش روحانیون در هر شهری بودن و کارشون پاسداری از روحانیون بود، امروز یا اجرای احکام تیر روحانیونی که حاکم شهر بودن و مخالفین رو میکشتن، امروز به یک شرکت تجاری بزرگ، یک سازمان سیاسی، یک دستگاه عقیدتی، یک ارتش سازمان یافته، یک مجتمع نظامی صنعتی ایدئولوژیک، به این در واقع چنین هیولایی سپاه تبدیل شده. همونطور که عرض کردم، اولین کارکرد سپاه پاسداری از جون روحانیون بود، روحانیونی که تازه در هر شهری قدرت رو به دست گرفتن. سپاه از ابتدا هم به عنوان سازمانی برای دفاع از امنیت کشور تشکیل نشد. یه عده در دوره آقای خاتمی رسیده بودن به این در دیدگاه که سپاه باید در پادگان‌ها محصور بمونه و کارش دفاع از امنیت کشور باشه. سپاه اصلا با این هدف تشکیل نشده از ابتدا و محدود به این هدف هم نخواهد ماند. سپاه در همه امور کشور دخالت میکنه، چون روحانیون در همه امور کشور دخالت میکنن. خب طبعا پاسدارای اونها امکان این رو دارن که در همه امور کشور مداخله داشته باشن. دستگاه امنیتی کشور از دل سپاه بیرون اومده. امروز دستگاه های تبلیغاتی کشور عمدتا تحت نظر فرماندهان سپاه اداره میشه، عمدتا سپاهی بودن قبلا. حتی در دوره آقای احمدی نژاد
اکثریت استاندارها، بسیاری از اعضای مجلس، اینها کسانی بودند که قبلا سپاهی بودند و اومدن و این مشاغل رو گرفتن. بسیاری از نیروهای اصلاح طلب در دوره آقای خاتمی هم قبلا سپاهی بودند. اونطور خب سپاهیایی بودند که یک کمک دیدگاهشون تغییر پیدا کرده بود و بیشتر وفاداریشون به آقای خمینی بود و نه آقای خامنه‌ای. کم کم از صحنه روزگار اینها کنار گذاشته شدند. البته در دوره‌ای که بودند به شدت از منافع برخوردار بودند. اگر یه فردی مثلا در سپاه بود و محافظ تالار وحدت بود که خود من میشناسم، بعداً تبدیل شد به مدیران وزارت ارشاد و چاپخونه وارد کردن با ارزهای دولتی. بعد از چند سالی هم چاپخونه رو به قیمت‌های نجومی فروختن و از کشور خارج شدن. سپاهی‌ها از ابتدا در واقع کارشون پاسداری بود، کار سربازی انجام میدادن، ولی چون ارتباط مستقیم با روحانیون داشتن به سرعت کارکردهاشون گسترش پیدا کرد و قدرت بیشتری گرفتن، چون حکومت به اونها، روحانیون به اونها نیاز بیشتری داشتن، چه در دوره سرکوب مخالفین گروه های چپ و بعد در دوره جنگ برای اینکه خودشون را از شر صدام محافظت کنن، و بعد هم در دوره های بعد برای سرکوب مخالفین. همیشه حکومت به سپاه متکی بوده و همیشه باج‌های لازم رو هم به سپاهیان داده و سپاه در واقع مأموریت قانونیش حفظ رژیم جمهوری اسلامی هست. رژیم جمهوری اسلامی هم در واقع رژیم حکومت فقه و روحانیت هست. هیچ روش، هیچ محدودیتی هم نداره. یعنی اینها به هر قیمت و با هر روشی این کار رو انجام میدن. بعد از جنگ، حالا در دوره جنگ، سپاه برخی از کارکردهای یک نیروی دفاع ملی رو هم بر عهده گرفت، اما بعد از جنگ صرفاً به گارد جاویدان حکومت ولی فقیه تبدیل شده. از همین جهت هم هست که قدرت مطلقه اسلامگرایان در ایران به عنوان حالا چه نور الهی، چه سرکوب مخالفان، چه به عنوان نصرت الهی و هر گونه مخالفت با تصمیمات مقامات رژیم، اگر مخالفتی صورت بگیره با این قدرت، فتنه نام میگیره. جمله‌ای هست از آقای محمدعلی جعفری، فرمانده سپاه. ایشون میگه بسیجیان در مقاطع مختلف مانند حوادثی که در دوران تلخ اصلاحات به منظور خاموش کردن نور خدا اتفاق افتاد، نور خدا حکومت روحانیون هست، این رو من براتون ترجمه میکنم، با از جان گذشتگی توانستن این انقلاب و جمهوری اسلامی را حفظ کنند. آنها، منظورش دشمن هست، پس از احیای ارزش‌ها و ایستادگی مردم بر رهبر انقلاب، تمام توان خود را به کار گرفتند تا به قول خودشان با انقلاب نرم. انقلاب نرم از نظر حکومت یعنی مردم برن رأی بدن، صندوق باشه و مردم نظراتشون رو در رسانه‌ها بگویند. اینا اسم در واقع براندازی و انقلاب نرم هست. یا مخملی در ادامه ایشون میگه با انقلاب نرم یا مخملی بتوانند جلوی پیشرفت انقلاب اسلامی را بگیرند. پیشرفت انقلاب اسلامی هم در قاموس سپاهیان یعنی تداوم قدرت روحانیون و تداوم قدرت سپاهیان و در اختیار داشتن همه منابع کشور. اما در ادامه ایشون میگه اما با فداکاری و اقدامات مؤثری که همه مردم هم وقتی که اینها به کار میبرن، یعنی بسیجی ها و لباس شخصی ها و آدم هایی که اون حدود 50,000 نیرویی که اینها در سراسر کشور برای در واقع سازمان سرکوب حکومت دارند، مردم اونا هستند. اقدامات موثری که همه مردم به ویژه بسیجیان در تهران انجام دادن، همگان دیدن در فتنه 88 که آزمایشی بسیار سخت بود، مردم بصیر ما به خصوص در تهران در صحنه های مختلف حاضر شدند و این امر نصرت الهی را به دنبال داشت. کشتن مردم در خیابان، انداختن مردم از روی پل، تیراندازی به مردم در خیابان، اینها در واقع از در قاموس سپاهیانی که کارشون حفاظت از حکومت روحانیت شیعه در ایران هست، اینها نصرت الهی نام میگیره. خب اینا شاگردان و فرزندان، یعنی ادبیاتشون در واقع ادبیات روحانیت شیعه هست. این از این نوع جملات رو بقیه فرماندهان سپاه هم داشتن. آقای رحیم صفوی میگه قبل از رهبری آقای خامنه‌ای، طرح ادغام سپاه و ارتش توسط آقای هاشمی رفسنجانی پیگیری میشد و جلسات متعددی هم توسط آقای عبدالله نوری برگزار میشد برای این ادغام
ولی که در همان روزهای اول رهبری، یعنی رهبری آقای خامنه ای، این طرح متوقف شد، چون در واقع آقای هاشمی و جماعتی که با آقای خمینی بودند بعد از مرگ آقای خمینی رسیده بودند به اینکه سپاه تبدیل به یک هیولای عجیب و غریبی داره میشه و میخواستن کارکرد اون رو به نهادهای نظامی محدود کنن. اما خب آقای خامنه ای میدونست که به این نهاد، به این قول، به این هیولا احتیاج داره. آقای صفوی در ادامه میگه این طرح متوقف شد و تدبیر ایشان حفظ ارتش و سپاه و تفکیک مأموریت ها بین این دو سازمان بود که انجام شد. ارتش خب مأموریتش دفاع از مرزهای کشور هست، سپاه مأموریتش دفاع از روحانیت هست، سرکوب مخالفان روحانیت هست و در واقع تداوم قدرت روحانیت شیعه در ایران هست. به همین دلیل هم هست که سپاه، شما سخنانی که آقای خامنه ای در مورد سپاه داره یا خود سپاهیان، سپاه درست مانند ولایت فقیه در ایران یه قدرتی فراقانونه، به هیچ دستگاهی پاسخ نمیده، نظارت ناپذیره. تا حالا هیچ گونه تفحص و نظارتی بر سپاه، اینکه بودجه‌اشو چطور خرج میکنه، کجا خرج میکنه، چه فعالیتهایی انجام میده، سپاه در ایران مزنون هست به اینکه در واقع کار قاچاق مواد مخدر رو از افغانستان به کشورهای اروپایی انجام میده و سالانه میلیاردها دلار از این مسیر سود میبره. هیچ دستگاهی چنین داستانی رو در ایران نمیتواند مورد بازرسی قرار بده. سپاه دارای اسکله‌های غیر قانونی هست، این دیگه رسمی هست، آقای کروبی و دیگران همین رو گفتن. کار قاچاق در کشور بخش عمدهش توسط سپاه انجام میشه، اما هیچ دستگاهی نمیتونه سپاه رو از این جهت مورد پرسش قرار بده. سپاه یک دستگاه مسئول نیست، هر کاری که دلش بخواد در کشور انجام میده و برای انجام این مأموریت، در واقع مأموریت حفظ قدرت روحانیت شیعه، به هر شکل و لباسی میتونه در بیاد. شرکت کشتیرانی داشته باشه، باند ترافیک مواد مخدر داشته باشه، مؤسسه ارسال پارازیت داشته باشه تا شرکت فیلمسازی، روزنامه منتشر میکنه سپاه، انتشاراتی داره، بانک داره، شبکه فروش عتیقجات داره در کشور. در یک مورد هم نبوده است، عرض کردم که تا کنون فرماندهان سپاه و وزرای دفاع که از سپاه برخواستن به اعضای نهادهای انتخابی، حالا ظاهرا انتخابی در ایران، حتی نمایشش هم نبوده که بیان و به مجلس پاسخ بدن. اصولا مجلس در ایران قدرتی نداره برای اینکه از سپاه پرسش کنه. انتقاد از سپاه در رسانه‌های ایران به شدت نادر هست و اگر در مواردی هم انتقاداتی از سپاه در ایران صورت گرفت، اینها با بسته شدن اون رسانه‌ها در واقع به پایان رسید. من یادم هست که روزنامه عصر آزادگان، یکی از روزنامه‌هایی که در دوره آقای خاتمی منتشر می‌شد، یک گزارشی رو در مورد مصلای تهران که اون رو هم سپاه در اختیار داشته و 30 سال هست که دارن از این پروژه، فقط در واقع چاه ویلی هست که منابع کشور درش ریخته میشه برای اینکه سپاهی‌ها امکاناتش رو ببرن، هنوز تمام نشده. 30 سال هست دارن یک مصلای ساده رو می‌سازن. یک گزارشی اون روزنامه داشت، این روزنامه با مشت آهنین آقای خامنه ای و سپاه روبرو شد. هر نهاد دیگه ای هم که بخواهد که در واقع فعالیت سپاهیان رو گزارش بده، با چنین سرنوشتی مواجه میشه. قوای سگانه کشور رسما در خدمت منافع و اهداف سپاه هستند. انتقاداتی هم که در یه دوره مثلا شما از سوی آقای احمدی نژاد، وقتی که شکاف افتاد بین آقای احمدی نژاد و سپاه در دوره دوم دولت ایشون، یا سخنان معدودی که آقای روحانی این بر اون بر گفتند در انتقاد از برخی از کارهای سپاه، معمولا با پاداش‌های بسیار زیاد به سپاه مواجه بوده. مثلا آقای روحانی یک کلمه، یک انتقادی روی جایی گفتن، نتیجهش این بوده که بودجه سپاه در همون سال 30% افزایش پیدا کرده. در عمل اینها در خدمت منافع و اهداف سپاهیان هستند. سپاهیان هم کار خودشون رو در کشوری، در واقع همه منابع کشور رو اینها غارت و چپاول میکنن، کارشون رو با نگه داشتن قدرت روحانیون و فسادی رو که امروز در کشور هست در واقع توجیه میکنن. هر فردی هم که نتواند چنین کار رو انجام بده، با برخورد شدید سپاه مواجه میشه. همه یادمون هست که در دوره آقای خاتمی، وقتی که پروژه
فرودگاه تهران، فرودگاه تازه ساز تهران، پروژه فکر کنم مخابراتیش بود یا تأسیساتش بود، وقتی که به سپاه داده نشد، سپاه بلا فاصله هواپیماهای نظامی خودش رو بر فراز فرودگاه به پرواز آورد. خیلی غریب هست، در هیچ کشوری شما نمیتونید چنین چیزهایی رو مشاهده کنید، اما در ایران میشه. به پرواز در آورد برای اینکه نشون بده که این فرودگاه بدون اینکه سهمی از منابعش در اختیار سپاه باشه نمیتواند فعالیتش رو انجام بده و هواپیماهای مسافربری اونجا نمیتونن بشینن. در این حد هم سپاه چنین اقداماتی رو انجام داده. بعد از اینکه اداره فرودگاه به بخشی از فعالیتاش به سپاه واگذار شد، این فرودگاه تأسیس شد. در دوره آقای احمدی نژاد هم هنگامی که بحران میان سپاه و دولت بالا گرفت، با دادن وزارت نفت به یکی از سپاهیان این بحران تا حدودی به حاشیه رانده شد. به دلیل خدمتی که سپاه به حکومت کرده تا کنون و از اون طرف قدرت رو که سپاه پیدا کرده، قدرت عجیب و غریب مالی و اقتصادی و در همه حیطه ها این فرماندهان سابق و لاحق سپاه حضور دارن، طبعا خب حکومت خیلی طبیعیه که روحانیون از سپاهیان احساس خطر هم در مواردی داشته باشن. به همین دلیل آقای خامنه ای مرتبا فرماندهان سپاه رو تغییر میده، فرماندهان نیروهای سگانه سپاه رو مرتب ایشون تغییر میده برای اینکه فردی نیاد و به چهره تبدیل بشه. باید کاملا اینها موم در دست روحانیون باشن. همچنین کوچکترین مخالفتی که در سپاه صورت بگیره به سرعت اون عناصر رو تصفیه میکنن. سپاه یک سازمان همگن هست. این سخنانی که گهگاه از سوی برخی از مخالفین گفته میشه که سپاه بدنش با مخالفین هست، بدنش با اپوزیسیون هست، اینا به نظر من داستانهای قابل باوری نیست، چون سپاهیان از منافع نظام به اندازه کافی برخوردارند. کسانی که امروز قدرت رو در کشور در دست دارن، قدرت اقتصادی، سیاسی، نماینده مجلسن، در همه جا سپاهیان هستند. چرا اینها باید بیان همراهی با اپوزیسیون بکنن مگر عقلشون پاره سنگ برمی‌داره؟ طبیعی است که اینها حافظ چنین نظامی هستند، به دلیل اینکه از این نظام امروز دارن برخوردار میشن. بخش عمده منابع کشور امروز به سپاهیان تعلق داره. حالا در یه دوره ممکنه که مثلا گرایششون به این جناح یا اون جناح باشه، اینها بیرون از چارچوب حکومت نیست. سپاه پاسداران امروز در همه جای کشور حضور داره. شما در دانشگاه‌ها بسیج دانشجویی هست و اینها تمام مقدرات دانشگاه رو کنترل میکنن. در کارخونه‌ها هستن، در رسانه‌ها هستن. به نظر من که جمهوری اسلامی اینا بعضی میگن که سپاه ممکنه کودتا بکنه یک روز در کشور، کودتا معنی نداره مگر اینکه روزی یک سپاهی از اینکه دست روحانیون رو ببوسه خسته بشه و اونجا اینها در واقع قدرت بالاتر قرار بگیرن. ولی سپاه نیازی به کودتا نداره. سپاه امروز بخش عمده‌ای از قدرت رو در کشور در اختیار داره و بیش از این نمیدونم دیگه چگونه میشود، مگر اینکه بخوایم تمام دانشگاه‌ها رو، در واقع تمام دانشجوهایی رو که در دورهای دکترا شرکت میکنن، همه رو سپاهی وارد کنن. بخش عمده بورسیه‌های غیرقانونی که در دوره آقای احمدی نژاد در دورهای دکترا خارج کشور داخل کشور اختصاص پیدا کرد بدون امتحان، اینها به اعضای در واقع حکومت، وابستگان به حکومت اختصاص پیدا کرد که بخششون روحانی هستن یا آقازاده های روحانیون هستن یا سپاهی هستن یا سپاهی بودن. اینها بخش عمده قدرت رو امروز در ایران در اختیار دارند. در واقع تمام حیطه های کشور امروز به تسخیر روحانیون و وفاداران به روحانیون که سپاهیان باشن در آمده و بیش از این نمی شود، یعنی در شرایط امروز کشور با واقعیات امروز کشور بیش از این نمیشه تصور کرد، چون خودشون میدونن که نمی توانند فراتر از این قدرت رو در دست بگیرن، چون بالاخره
سه نهاد عمده در این کشور وجود داشته از قدیم که اینها بر سر منابع کشور با هم رقابت میکردن و اینها نمیتونن به راحتی یکی دیگری را حذف کنه. نهاد روحانیت، امروز سپاه و بازار. سپاهی ها خب البته خیزهای بزرگی رو برداشتن برای اینکه بخش عمده بازار رو به خودشون اختصاص بدن، اما با مقاومت در دوره آقای احمدی نژاد، اما با مقاومت بازاریان که منافعشون رو در واقع متلفه یا بخشی از روحانیون تأمین میکنن و حفظ میکنن، با برخورد اونها مواجه شدن. روحانیت هم به سادگی حاضر نیست که تمام منافع خودش رو یک باره به نظامی ها واگذار کنه. یک نوع همنشینی هست، قدرت رو در واقع این سه نهاد، نهاد بازار، روحانیت و سپاه، منابع کشور رو بین خودشون تقسیم کردن و تا روزی که اینها بتوانند این انسجام درونیشون رو حفظ کنن، مخالفان، منتقدان به دشواری میتوانند اینها رو از اریکه قدرت به پایین بکشن، چون نظام دموکراتیک نیست، نظام اقتدارگرایانه هست، منابع در اختیار اونها هست، از طریق اونها توزیع میشه و خب در این سلسله مراتب توزیع منابع هم در سطوح پایینتر هم البته اینها کسانی رو در خدمت خودشون گرفتن. یه اقلیتی است در کشور، اقلیت 5-10% که اینها در حاشیه روحانیت، در حاشیه سپاه و در حاشیه بازار فعالیت میکنند. بازار وقتی عرض میکنم در واقع اون گردن کلفتای بازار رو عرض میکنم، نه یه مغازه دار کوچیکی که در یه جای در تهران مغازه‌ای داره و خانوادهش رو اداره میکنه. اونهایی که عمدتا در کار صادرات، واردات، پولهای گنده در واقع در اختیار اونها هست. یک جمعیتی هم هستن در حول و حوش اینها دارن از راندها استفاده میکنن، یه جمعیت 5% هستن که امروز رسانه ها رو در اختیار دارن، قدرت نظامی رو در اختیار دارن، تبلیغات رو در کشور در اختیار دارن، مراسم مذهبی رو در اختیار دارن و بقیه کشور هم که در واقع 60-70% فقیر هستن، نه پول دارن، نه منزلت اجتماعی دارن، نه قدرت سیاسی دارن و حکومت هم با اونها چنین رفتار میکنه. و تا روزی که اون 70-80% به خودشون نیان و احساس بکنن که مملکت مال اونها هست و این شرایط موجود رو باش به مقابله نپردازن، این حکومت همچنان بر سر جای خودش باقی خواهد ماند. با این بحث خاتمه میدم به بحث جلسه در واقع برنامه هفتم از دوره 11 برنامه‌های در غیر این صورت که به رابطه سپاه و روحانیت اختصاص داشت، روحانیت شیعه در ایران اختصاص داشت. توجه داشته باشید که من توی این برنامه ها از روحانیت سنی صحبت نمی کنم، چون اون داستان دیگری داره، اونها شرایط دیگری دارند. بحثمون در مورد روحانیت شیعه و هر جا مگر من شیعهش رو ذکر نمی کنم، منظورم واقعا روحانیت شیعه هست. بحث در مورد رابطه شیعه، روحانیت شیعه و سپاه بود در این برنامه. همچنان از بینندگان این برنامه تقاضا دارم که نظراتتون، دیدگاهاتون، انتقادات خودتون رو برای من و برای تلویزیون اندیشه بفرستید. ما استقبال میکنیم و لذت میبریم از اینکه دیدگاه و نظرات شما رو بشنویم. تا برنامه دیگر و تا هفته آینده، روزها و شبهای خوشی رو برای همه شما آرزو میکنم.